سرخط خبرها. روزهای پرتلاطم اقتصاد جهان زیر سایه کرونا. بازار سهام آمریکا سقوط کرد. اقتصاد بریتانیا در یک ماه 20% کوچکتر شد. گزارش دبیر کل سازمان ملل درباره پایبندی ایران به محدودیت‌های تسلیحاتی. رویترز میگوید گوترش از منشأ ایرانی موشک‌هایی خبر داده که در حمله به تأسیسات نفتی عربستان استفاده شده بود. ادامه مبادله زندانی میان دولت افغانستان و طالبان. اشرف غنی و زلمه خلیلزاد میگویند گفتگوهای بین الافغانی به زودی شروع می‌شود. و ویروس کرونا چطور کهکشان‌ها را از دید ما رو بوده؟ سلام، به این بخش خبر خوش آمدید. بازارهای سهام در کشورهای مختلف این هفته را با افتی چشمگیر به پایان بردند. در همین مدت همه‌گیری ویروس کرونا، مجموع درخواست کنندگان حقوق بیکاری در آمریکا به بیش از 44 میلیون نفر رسیده و در بریتانیا اقتصاد با بزرگترین رکود 20 سال گذشته روبرو شده است. حالا احتمال موج دوم کووید 19 در برخی نقاط دنیا بر نگرانی‌ها از وضعیت دشوار اقتصاد جهان در ماه‌ها و سال‌های آینده افزوده. چیدا هوشمندی گزارش می‌دهد. بازارها بیمناک از احتمال به راه افتادن موج دوم کووید 19 و لطمات بیشتر به اقتصاد جهان. ارزش سهام در بازارهای آسیا امروز افت قابل ملاحظه‌ای داشت. سهام شرکت‌های انرژی و حمل و نقل بیشترین افت را تجربه کردند. این پس لرزه افت داو جونز، شاخص اصلی بازارهای بورس نیویورک، در روز گذشته بود. افتی 7%. انتظارات در بازار سهام نیویورک زمانی منفی شد که فدرال رزرو اعلام کرد اقتصاد امریکا راهی طولانی برای بهبود در پیش دارد. صادقانه بگم راه طولانی در پیش است، بسته به اینکه چطور برآورد کنیم. به هر حال بیش از 20 میلیون نفر در امریکا شغل خود را از دست دادند. بانک مرکزی امریکا پیش بینی می کند که اقتصاد این کشور امسال 6.5% کوچک خواهد شد و نرخ بیکاری به بیش از 9% خواهد رسید. رقمی که پیش بینی می شود در سال آینده میلادی بهبود یابد، اما باز هم به نرخ بیکاری پیش از شیوع جهانی کووید 19 نرسد. افت رشد بزرگترین اقتصاد جهان بر کشورهای دیگر هم اثر منفی خواهد گذاشت. سازمان همکاری و توسعه اقتصادی میگوید شیوع گسترده کرونا رکودی در اقتصاد ایجاد کرده که در یک قرن گذشته بی سابقه بوده. این سازمان پیش بینی میکند اگر موج دومی از شیوع ویروس در کار باشد، اقتصاد جهان بیش از 7.5% کوچک شود. بریتانیا در ماه آوریل تاریخی ترین رکود اقتصادی ماهانه خود را ثبت کرد. اقتصاد این کشور در نخستین ماهی که از آغازش در قرنطینه بود 20% کوچک شده. این بیشترین افت GDP طی یک ماه برای اقتصادی است که در 20 سال گذشته همواره رو به رشد حرکت کرده. این رقم بسیار مهمه. گزارش اخیر سازمان همکاری و توسعه رو هم نگاه کنیم می‌بینیم که شرایط ما شبیه دیگر اقتصادهای غرب اروپا است، مانند فرانسه و اسپانیا و ایتالیا، ولی این افت در اقتصاد ما بسیار چشمگیره. محدودیت‌های وضع شده برای مهار کرونا در بسیاری از کشورها به رکود بی سابقه اقتصادی منجر شده. شیوع کووید 19 سیاستگزاران را بر سر یک دوراهی دشوار قرار داده. آیا باید فعالیت‌های اقتصادی را باز کنند؟ فروشگاه‌ها، شرکت‌ها، فرودگاه‌ها و واحد‌های صنعتی و تولیدی به روال گذشته کار کنند؟ آن وقت ممکن است موج دوم بیماری به راه بیفتد که باز هم دودش به چشم اقتصاد و مردم خواهد رفت. اگر هم به آرامی از قرنطینه خارج شوند، بهبود اقتصاد را سالها به تأخیر خواهند انداخت و پیامدهای آن بخش مهمی از جامعه را درگیر می‌کند. شیدا هوشمندی، BBC.
بر اساس آمار وزارت بهداشت ایران در شبانه روز گذشته 2369 نفر مبتلا به ویروس کرونا شناسایی شده و 75 نفر جان خود را از دست دادند. مجموع جان باختگان تا کنون 8659 نفر اعلام شده. در همین حال استاندار کردستان وضعیت سنندج را بحرانی خوانده و گفته بازارهای این شهر و مناطق مرزی و گردشگری این منطقه هفته آینده تعطیل خواهند بود. وزارت بهداشت افغانستان گفته شمار افراد مبتلا به ویروس کرونا در این کشور به 23500 نفر رسیده. این وزارت در 24 ساعت اخیر 656 مورد جدید ابتلا به کووید 19 را ثبت کرده. با مرگ 20 نفر دیگر در شبانه روز گذشته شمار قربانیان هم به 446 نفر رسید. 602 نفر هم در این مدت در افغانستان دوباره بهبود یافتند. خبرگزاری رویترز میگوید آنتونیو گوترش دبیر کل سازمان ملل در گزارشی به شورای امنیت گفته سلاح‌های استفاده شده در حمله‌های پارسال به عربستان منشأ ایرانی داشتند. بر اساس این گزارش این یافته‌ها می‌تواند به معنی این باشد که اقدامات ایران با قطعنامه 2231 سازمان ملل ناسازگار بوده. این در حالی است که آمریکا در تلاش است مانع لغو تحریم تسلیحات ایران شود، تحریم‌هایی که بر اساس قطعنامه 2231 تا چند ماه دیگر به پایان می‌رسند. عباسی گزارش می‌دهد. بزرگترین پالایشگاه نفت خام عربستان سعودی در آتش. تأسیسات بوقیق پاییز پارسال، یکی از دو حمله‌ای که حوثی‌های یمن مسئولیتش را به عهده گرفتند. حمله دوم 200 کیلومتر آن طرف در به تأسیسات نفتی خورایس، حمله‌هایی که عربستان و آمریکا ایران را مسئول آن دانستند، اتهامی که تهران رد کرده. اما حالا خبرگزاری رویترز میگوید دبیر کل سازمان ملل در گزارشی به شورای امنیت ارتباط این حمله ها با ایران را تایید کرده. آنتونیو گوترش در این گزارش از دو حمله دیگر هم نام برده. حمله های پارسال به تأسیسات نفتی عفیف و فرودگاه ابهای عربستان. به گفته رویترز در گزارش آمده که آزمایش بقایای سلاح‌ها نشان می‌دهد موشک‌های کروز یا بخشی از قطعات آنها و همچنین پهپادهای استفاده شده در این حمله‌ها منشأ ایرانی داشتند. همچنین بعضی از سلاح‌هایی که آمریکا امسال و پارسال در منطقه توقیف کرده همسان یا مشابه تسلیحات مورد استفاده در حمله‌ها به عربستان بودند. دبیر کل سازمان ملل در این گزارش گفته ممکن است انتقال این تسهیلات با قطعنامه 2231 سازمان ملل ناسازگار بوده باشد، بخشی که ممکن است بیش از پیش برای ایران دردسرساز شود. قطعنامه 2231 5 سال پیش در حمایت از توافق هسته‌ای تصویب شد و بر اساس آن تحریم تسلیحاتی ایران تا چند ماه دیگر به پایان می‌رسد. با این حال آمریکا ماه‌هاست در تلاش برای تمدید این تحریم هاست. We would like to have the council extend the resolution. ما می‌خواهیم شورای امنیت قطعنامه 2231 را از طریق پذیرش قطعنامه تازه‌ای تمدید کند که هدف ما را تضمین کند. ولی اگر یکی از اعضای دائمی شورای امنیت وتو کند، در آن صورت ما حق داریم که در چهارچوب قطعنامه 2231 همه تحریم‌ها را دوباره برگردانیم. همان مکانیزم برگشت سریع. کار بسیار احمقانه انجام داد آمریکا و از این توافق و قرارداد خارج شد یک جانبه. ایران در واکنش گفته آمریکا با خروج از برجام دیگر حق اعمال نفوذ در این زمینه را ندارد. ایران به هیچ عنوان تخطی از قطعنامه 2231 را نخواهد پذیرفت. ایران حق مسلمش هست که به زودی از تحریم تسلیحاتی در چارچوب این قطعنامه خارج بشه. البته ما سلاح چه بسازیم چه بخریم برای دفاع خودمون و برای دفاع ملت هاست. سلاح ما بنزین بر آتش نیست، سلاحی که ما داریم آب بر آتشه. آمریکا اما میگوید آتشی که در منطقه به پا شده در نتیجه دخالت های ایران است، با حمایت مالی و تسلیحاتی از نیروهای نیابتیش، از جمله در حمله 3 سال پیش حوثی‌های یمن به فرودگاه ریاض، و این واکنش از سوی نماینده وقت آمریکا در سازمان ملل.
درگیری یا گروه تروریستی در خاورمیانه پیدا نمیشه که اثر انگشت ایران روش نباشه. دولت آمریکا مانع از اقدامات ایران خواهد شد. ما در حال گفتگو با شریکانمون در شورای امنیت هستیم و این البته فقط یکی از اقدامات ماست. سخنان نیکی هیلی در کنار بقایای موشکی که به گفته او متعلق به ایران بوده و از محل حمله به دست آمده. حالا گزارش جدید سازمان ملل شاید تاییدی باشد بر این ادعاهای آمریکا و مشوقی برای طرفهای باقی مانده در برجام تا دست کم در تمدید تحریم‌های تسلیحاتی ایران با واشنگتن هم صدا شوند. باران عباسی، بی بی سی. هوشنگ حسنیاری، استاد کالج نظامی سلطنتی کانادا، برای بررسی این موضوع با ما هستند. آقای حسنیاری، دبیرکل سازمان ملل گفته که ممکنه انتقال این تسلیحات با قطعنامه 2231 ناسازگار باشه. چطور این رو قطعی خواهند کرد؟ چطور پی خواهند برد به این موضوع؟ ببینید، مقام سازمان ملل خب یک مقام تصمیم گیرنده نیست، در نتیجه با احتیاط بیشتری حرف میزنه، ولی اون چیزی که گفته شد و در گزارش شما دیده شد به روشنی نشان میدهد که در 4 نوبت تسلیحات جمهوری اسلامی مورد استفاده قرار گرفتن و این یک زیرپا نهادن خیلی روشن اون قطعنامه سازمان ملل که وارد کردن و یا خارج کردن هر گونه تسلیحاتی رو از جانب ایران منع کرده و به روشنی نشان داده که در اون 4 مرحله، نه تنها آرامکو همونطوری که در گزارش شما دید شد، در 4 نوبت تسلیحات جمهوری اسلامی به کار گرفته شدن و خب این روشن نشان می‌دهد که جمهوری اسلامی از این قطعنامه تخطی کرده و این هم جمهوری اسلامی و هم کشورهای روسیه و چین رو در شرایط بدی قرار می‌دهد. چقدر فکر می‌کنید که به آمریکا کمک می‌کنه این تخطی اگر که ثابت بشه برای ادامه این تحریم‌ها، مخصوصاً اینکه حالا کشورهای اروپایی هم ممکنه دیگه مثل قبل از ایران حمایت نکنند؟ روشن نشان میدهد اون چی که خانم هیلی نماینده آمریکا در سازمان ملل 3 پیش گفته و آمریکا همواره تاکید داشته، قطعیت داشته، به خصوص که در گزارش دبیرکل سازمان ملل اشاره میشه به اون تسلیحاتی که آمریکا، تسلیحاتی که قرار بوده از جانب جمهوری اسلامی به حوثی‌ها و دیگران تحویل داده بشه، که این تسلیحات ضبط شدن و همخوانی این تسلیحات با تسلیحات به کار گرفته شده به روشنی نشان میدهند که دست جمهوری اسلامی در این کار خیلی واضح و مستقیم بوده. بنابراین این تأییدی است بر آنچه که در گذشته اتهامات آمریکا قلمداد میشد و امروز به عنوان مدارک آمریکا میشود از اونها اسپرد. و اگر که اینطور باشه، آیا میتونیم بگیم که خب ایران هم تخطی انجام داده و از برجام پا رو فراتر گذاشته؟ به طور قطع چنینه، به خاطر اینکه یکی این کارها با اون قطعنامه 2231 شورای امنیت همونطور که آقای گوترش گفته سازگاری ندارن و از طرف دیگه جمهوری اسلامی از زمانی که آمریکا از برجام خارج شده در چند مورد از تعهدات خود طبق برجام تخطی کرده و این دو مسئله رو که در کنار هم بگذاریم خب نشانه روشنی از این هستند که جمهوری اسلامی به تعهدات خود پایبند نبوده و خلاف اونچه که آقای روحانی از اون اسپرده جمهوری اسلامی عمل کرده و معناش این هست که خب آمریکا با فراغ باری بیشتری میتونه بر کشورهای روسیه و چین فشار بیاره و همونطور شما اشاره کردین کشورهای اروپایی رو که خواستار ادامه برجام بودن اونها رو هم با آمریکا همراه خواهد کرد. هوشنگ حسنیاری، استاد کالج نظامی کانادا، متشکرم از شما. زلمه خلیلزاد، فرستاده ویژه آمریکا برای صلح افغانستان، گفته مبادله زندانیان بین دولت و طالبان به مرحله مهمی رسیده و در رشته توییت‌های خواستار رفع موانع برای ادامه آزادی زندانیان دو طرف شده. محمد اشرف غنی، رئیس جمهوری، هم گفته 2000 طالب زندانی به زودی آزاد خواهند شد. روین رهنوش، خبرنگارمون در کابل، با ماست. روین، بیشتر از این مبادله و آزادی زندانیان بگو.
خب حال 3000 زندانی طالبان را دولت رها کرده و وعده می‌ده که متوقر هم آزاد میکنه و گروه طالبان هم میگه که بیش از 500 زندانی دولت را رها کرده. این گروه از روند رهایی زندانیان اظهار رضایت میکنه. سهیل شاهین سخنگوی دفتر سیاسی طالبان در قطر در توییت نوشته که روند رهایی زندانیان تا حالا خوب پیش رفته و گفته که این یک قدم مثبت هست، اما او اضافه کرده که باید همه زندانیان طالبان یعنی اون 2000 باقی مانده هم رها شوند تا زمینه مذاکرات بین الافغانی مساعد شود. آقای شاهین گفته که گروه طالبان هم متعهد است که زندانیان دولت را آزاد کنه. این گروه دیروز هم 73 زندانی دولت را در ولایت‌های غزنی و میدان وردک رها کرد، از جمله 30 نفری که طالبان گفت که به نشانه حسن نیت رها شدن و این اواخر بازداشت شده بودند. و محمد اشرف غنی رئیس جمهوری هم دیروز در ویدیو کانفرانسی با شورای اتلانتیک در مورد رهایی زندانیان که در پیش طالبان اسیر است از دولت اظهار نگرانی کرد و خواهان رهایی همه‌شان شد. قبلا شورای امنیت ملی افغانستان هم گفته بود که 600 نفر از اسیرانی که اینها فهرستش را به طالبان 1000 دادن سرنوشتشان مشخص نیست و باید مشخص شود، و همینطور دولت هنوز هم شماری از زندانیان را هویتشان را تایید کرده. در مورد مذاکرات بین الافغانی که الان به نظر میاد امیدواری بیشتری براش وجود داره، بیشتر بهمون بگو که دقیقاً قرار است کی شروع بشه. با توجه به این اتفاقهایی که اواخر در محاول روند صلح افغانستان رخ داده، فضای خوشبینانه نسبت به این روند و مذاکرات بین الافغانی ایجاد شده. زلمه خلیلزاد فرستاده ویژه آمریکا برای صلح افغانستان در توییت نوشته که مذاکرات بین الافغانی از هر زمان دیگر نزدیکتر هست. او از همه طرفها خواسته که برای رفتن به میز مذاکره تلاش بکنند گروه طالبان، اما آغاز این مذاکرات را مشروط بر رهایی همه زندانیانش میداند. سهیل شاهین گفته که در آغاز باید زندانیان رها شوند، بعد گروه طالبان در جریان یک هفته برای مذاکرات بین الافغانی آمادگی میگیرد، چیزی که به سبب استقبال آقای خلیلزاد هم شده. اما او همزمان گفته بعضی از جزئیات هست که باید در عمل بهش پرداخته شود. محمد اشرف غنی رئیس جمهوری هم دیروز گفت که زمان و مکان مذاکرات بین الافغانی هفته جدید مشخص میشه، چیزی که با توجه به آسیب پذیری ها و پیچیدگی هایی که روند صلح افغانستان قبلا داشته نمیشه که پیش بینی کرد در موردش. و در کل تا به حال پیشرفت های در مورد روند صلح افغانستان صورت گرفته. روین رهنوش، متشکرم از تو در کابل. در آمریکا دعوای لفظی بر سر تظاهرات ضد نژادپرستی میان دونالد ترامپ و مقام‌های ارشد ایالت واشنگتن ادامه دارد. آقای ترامپ تهدید کرده برای مقابله با تظاهرکنندگانی که می‌گوید کنترل بخشی از شهر سیاتل را در آن ایالت بر عهده گرفتند، به آنجا نیرو خواهد فرستاد. همکارم بهمن کلباسی از نیویورک با ماست. بهمن، هر دو طرف تصاویر کاملا متفاوتی دارن میدن از آنچه که داره در سیاتل می‌گذره، بیشتر چه می‌دونید؟ فقط در مورد سیاتل نیست، کلن استراتژی آقای ترامپ این است که بگوید بخش بزرگی از این تظاهرات همراه با خشونت بوده، به غارت منجر شده، که درست هست به خصوص در روزهای اول در بعضی شهرها از جمله اینجا نیویورک و همچنین سیاتل، ولی عمده تظاهرات، بخش بزرگی از تظاهرکنندگان به خصوص بعد از هفته اول خیلی کمتر درشون دیده شد که منجر به مخصوصا غارت بشه. ولی به هر حال در سیاتل یک منطقه کوچکی در مرکز شهر هست که جایی است که معمولا هم هنرمندها درش حضور دارند و در روزهای گذشته شاهد هم خشونت بوده، همین که پلیس گاز اشکاور استفاده کرده و همین که در نهایت مقامهای شهر، هم شهردار هم فرماندار ایالت، تصمیم گرفتن که به جای اینکه مقابله بکنن با این تظاهرکنندگان که این چند خیابان رو درش حضور حدود 24 ساعته دارن، بیان از پلیس رو از منطقه کاملا خارج بکنن تا به قول شهردار تنش کاهش پیدا بکنه. در نتیجه از دید اونها این نبوده است که یه بخشی از شهر کنترلش رو دادن به اینها، بلکه معتقدن که برای اینکه بتونن گفتگو برقرار کنن و منجر به این بشه که خشونت کاهش پیدا کنه، بهتره که پلیس از اونجا خارج بشه. این روایت فرماندار و شهردار هست. روایت آقای ترامپ این است که یک عده تروریست داخلی بخشی از شهر رو به عهده گرفت، در کنترل گرفتن، و شما شهردار و فرماندار دموکرات عرضه ندارید که اینها رو جمع کنید، و اگر نمی کنید من خودم وارد میشم. در نتیجه این سبب تنش لفظی شده که الان
می‌بینیم شاهدش هستیم در چند روز گذشته. و واکنش فرماندار ایالت و شهردار سیاتل چه بوده به صحبت‌های آقای ترامپ؟ همین که می‌گویند غیر قانونی است تهدیدهای آقای ترامپ، همین که می‌گویند اون تصویری که او میده اغراق شده است و با واقعیت اون چیزی که می‌گذره نمی‌خونه. دیشب شهردار گفت الان اون خیابونا بیشتر محل مهمانی و رقص و موسیقی شده تا اینکه خشونتی باشه، و اینکه در شبکه اجتماعی توییتر تندتر از اونم رفتن. مثلا شهردار با اشاره به اینکه آقای ترامپ در روزهای تظاهرات به پناهگاه کاخ سفید رفته بوده، گفت پسر جان تو برگرد تو پناهگاه خودت، لازم نیست به اظهار نظر بکنی در مورد واشنگتن. این جور ادبیات بین شهردار یکی از بزرگترین شهرهای آمریکا و همچنین فرماندار ایالت واشنگتن و در رئیس جمهور، خب به هر حال کم سابقه است، ولی در روزهایی هستیم که خیلی چیزهایی که در گذشته سابقه نداشته رخ داده. متشکرم از تو بهمن کلباسی در نیویورک. در پی بالا گرفتن اعتراضات در سوریه، بشار اسد رئیس جمهوری این کشور عماد خمیس نخست وزیر را برکنار کرد. آقای خمیس در 4 سال گذشته نخست وزیر سوریه بود. بحران اقتصادی سوریه و سقوط ارزش پول این کشور به تورمی سنگین دامن زده و موجب شده تا قیمت مواد غذایی در سوریه به شدت افزایش پیدا کند. کیوان حسینی گزارش می‌دهد. بار دیگر اعتراض‌های مسالمت‌آمیز در سوریه بشار اسد، جایی که کنترل در دست دولت است و همچنان برخی از شهروندان معتقدند آنها که بر سر کارند در اداره امور ناتوانند. واکنش بشار اسد این بار بر کنار کردن رئیس دولت بود، اقدامی که البته در رسانه‌های رسمی سوریه ظاهراً دلیل مشخصی ندارد، چرا که در گزارش‌های برکناری نخست وزیر اشاره‌ای به دلیل آن نشده. این تصاویر سال گذشته است که عماد خمیس در آن در کنار اسحاق جهانگیری معاون اول رئیس جمهوری ایران دیده می شود. آقای خمیس از سیاستمدارانی بود که در اوج اعتراض‌های سال 2011 و آغاز بحران سوریه پشت اسد را خالی نکرد. او در آن روزها وزیر برق بود و حتی به دلیل دست داشتن در سرکوب معترضان در سال 2012 از سوی اتحادیه اروپا تحریم شد. 9 سال از جنگ داخلی سوریه گذشته و این کشور هنوز چند پاره است. دولت کنترل 60% خاک این کشور را در دست دارد. غم اصلی شهروندان نیز در این روزها غم نان است. اقتصاد جنگ زده و ناتوان سوریه با بحران کرونا و تحریم‌های بین المللی این روزها با گرفتاری قابل توجهی روبروست. ارزش پول سوریه سقوط کرده و قیمت غذا به شدت افزایش یافته. بر اساس برآورد برنامه غذای سازمان ملل، در حال حاضر در سوریه 7,900,000 نفر در تأمین نیازهای غذایی خود ناتوانند. همچنین 1,900,000 نفر نیز با خطر ناامنی غذایی روبرو هستند. اگر به این گروه نیز غذا نرسد، تعداد گرسنگان سوریه نزدیک به 10,000,000 نفر خواهد بود. ماه‌های گذشته سازمان ملل اعلام کرده بود که قیمت سبد غذایی مردم سوریه نسبت به سال قبل 111% افزایش یافته. این رقم متعلق به زمانی بود که هنوز لیره سوریه سقوط نکرده بود. در حال حاضر هر دلار آمریکا حدود 3000 لیره سوریه است. در سال 2011 و قبل از شروع جنگ داخلی هر دلار آمریکا 47 لیره سوریه بود. همکنون نه تنها چشم‌اندازی برای پایان بحران اقتصادی سوریه دیده نمی شود، بلکه به زودی اجرای دور تازه تحریم‌های سختگیرانه آمریکا علیه دمشق نیز آغاز خواهد شد. کیوان حسینی، BBC. انفجار در مسجدی در غرب کابل جان 4 نفر از جمله امام مسجد را گرفت و 8 نفر دیگر را زخمی کرد. این رویداد حدود ساعت 1 بعد از ظهر به وقت محلی در مسجد شیرشاه سوری و هنگام برگزاری نماز جمعه رخ داده. وزارت داخله گفته مواد انفجاری داخل مسجد جاسازی شده بود. طالبان دست داشتن در انفجار مسجد را رد کرد. دیوان بین المللی کیفری از تصمیم دونالد ترامپ برای تحریم مقام‌های این نهاد انتقاد کرده و گفته این اقدامی غیر قابل قبول برای مداخله در فعالیت‌های این دادگاه است. این نهاد قضایی بین المللی در بیانیه گفته با تحریم مقام‌هایی که درباره نظامیان آمریکا تحقیق می‌کنند، پیگرد جنایتکاران جنگی سخت‌تر می‌شود. دیوان بین المللی کیفری 3 ماه پیش مجوز تحقیق درباره اتهام جنایت جنگی توسط سربازان آمریکایی و نیروهای ائتلاف در افغانستان را صادر کرد. ایالات متحده عضو دیوان بین المللی کیفری نیست، آن را به رسمیت نمی شناسد.
در ایران بیش از 20 نفر از کارکنان سازمان بازرسی در ارتباط با پرونده بانک سرمایه بازداشت شدند. رئیس مجتمع رسیدگی به جرایم اقتصادی گفته این افراد تلاش می‌کردند تا روند دادرسی و رسیدگی به این پرونده را منحرف کنند. پرونده بانک سرمایه بعد از کشف فساد 15000 میلیارد تومانی در صندوق ذخیره فرهنگیان به جریان افتاد. سهامدار اصلی بانک سرمایه صندوق ذخیره فرهنگیان است. همه‌گیری ویروس کرونا بر دید ما از کهکشان‌ها هم تأثیر گذاشت. از زمان آغاز قرنطینه تمام رصدخانه‌ها در شمال شیلی مجبور شدند کارشان را تعطیل کنند. گیل مک‌لینان خبرنگار بی بی سی گزارش می‌دهد. در ارتفاعات آن در صحرای آتاکامای شیلی بیش از نیمی از رصدخانه‌های نجومی جهان کارشان را متوقف کردند. کرکس‌ها تنها بازدید کنندگانی هستند که از این تلسکوپ عظیم در آسمان صاف و سرد دیدن می‌کنند. به خاطر شیوع کرونا این رصدخانه‌ها به حالت نیمه تعطیل درآمدند. تنها چند خدمه باقی مانده‌اند برای تعمیر و نگهداری تجهیزات. در فلات چخلنتور 66 آنتن پیشرفته‌ترین تلسکوپ رادیویی جهان به طور مرتب آسمان را رصد می‌کردند. اما حالا خاموش هستند. دانشمندان از این فرصت برای بررسی اطلاعاتی که قبلا جمع آوری شده بود استفاده می کنند. ما ستاره شناسان با اطلاعات زیادی سر و کار داریم. در شرایط عادی رصدهایی را انجام می دیم و همزمان تحقیقاتی را که سالها پیش آغاز شده تکمیل می کنیم و در این حال برای تحقیقات آتی آماده می شیم. اما با خاموش شدن تلسکوپ ها چه چیزی را از دست می دهیم؟ آنچه در آسمان است همانجا می ماند، اما دانشمندان می گویند پدیده های پیشبینی نشده ای اتفاق می افتد و ناپایدارند. هر نوع انفجار پرتاب گاما یا ابرنواختری که صورت بگیره زمانی که تلسکوپ خاموشه دیگه نمی شه اون رو دید. این یعنی ما فرصت دیدنش رو از دست دادیم، چون یه مرتبه نورانی میشن و بعد به سرعت محو میشن. در حالی که چشمان انسان به طور موقت بر روی عجایب آسمان بسته هستند، دانشمندان فرصت دارند تا فکر کنند و برای پیدا کردن پاسخ سوالهای همیشگیشان تحقیق کنند. سوالاتی مثل اینکه داستان کهکشان از کجا شروع شد و آیا موجود دیگری آن بالاها هست یا نه. گیل مک‌لینان، بی بی سی نیوز. و همیشه برای داستان‌های تازه متنوع‌تر میتونید به وبسایت ما هم سر بزنید. از جمله همین الان من می‌بینم که در وبسایتمون یک مطلبی هست در مورد اینکه خونه موندن برای بعضی‌ها چقدر سخت شده بر اساس به خاطر این سختگیری‌های دوره کرونا. دعوت می‌کنم از شما که اینو بخونید. میرسیم به پایان این بخش خبر. ممنون از همراهی شما با بی‌بی‌سی فارسی.